من گری بریدو هستم، کارآفرین و مستندساز. وقتی وضعیت اقتصادی خوب نیست و مشاغل از بین میرن، دیگه کاری نمیشه کرد مگر اینکه آدم آستیناش رو بزنه بالا و از خودش ابتکار به خرج بده. الان در سراسر آمریکا آدمایی هستن که دارن دقیقاً همین کارو میکنن. تخمین زده شده 85% کسب و کارهای جدید با شکست روبرو میشن. بنابراین من دارم از این سر تا اون سر آمریکا میرم تا روایت مردمی رو بشنوم که سختی‌ها رو تحمل کردن و یک کسب و کار موفق رو از پای راه انداختن. این برنامه شرکت‌های نوپاست. در خیابان جوپیتر در اشویل کارولینای شمالی هستم و قراره با گریس و ماریانو آشنا بشیم که آپالاش رو راه انداختن. آپالاش یه شرکت پوشاک پایدار و حساس به وسایل اجتماعیه. مقبولیت و دوام‌پذیری همیشه از موضوعات مهم برای گریس و ماریانو بوده و برای همین وقتی که در اشویل ملاقات کردن تصمیم گرفتن شرکت رو مطابق به استانداردهای بالای خودشون افتتاح کنن. بیش از 97% از پوشاکی که در آمریکا فروخته میشه تولید کشورهای دیگه است. در این حال مصرف کننده های آمریکایی و چینی آمدن تا 60% پول بیشتر برای کالاهایی بدن که روشون برچسب ساخت آمریکا خورده شده. توسعه پایدار و پیوسته و حفظ سطح بالای هوشیاری و مراقبت از محیط زیست مشغله ذهنی عمده گریس و ماریانوه. هدف اونها تأسیس شرکتی بود که هم محصولات مناسب برای حفظ محیط زیست تولید کنه و هم شغل تمام وقتی برای خودشون باشه. یه خورده از خودتون و از سابقتون بگین و از زندگی شخصی خودتون. من گریس گوین هستم و در کارولینای شمالی در اشویل زندگی میکنم، اما اصالتاً اهل کامبرلند در رود آیلند هستم که یه شهر کوچیک در یه ایالت کوچیکه. خیاطی رو وقتی که خیلی کوچیک بودم با مادر و مادر بزرگم شروع کردم. وقتی که به اشویل اسباب کشی کردم، در دو سال اول اقامتم در اینجا توی یه شرکت پوشاک نخی ارگانیک کار کردم و همونجا بود که با ماریانو آشنا شدم. من ماریانو دگوزمن هستم، در کنشو ویسکانسین متولد و بزرگ شدم. مدرک کارشناسی ما در تاریخ علم گرفتم و وقتی متوجه شدم بخش بزرگی از صنایع بچنه برای محیط زیست خطرناکن، سعی کردم در این زمینه بیشتر یاد بگیرم. میشه توضیح بدین که پوشاک چطور میتونه برای محیط زیست بد باشه؟ کل صنعت پوشاک برای تولید پول تنظیم شده و به تولید کنندگان پوشاک و محیط زیست کاملا بی‌توجهه. اغلب اوقات همونا بیشترین هزینه را برای پوشاک ارزان قیمت میپردازن، یعنی پوشاک دور ریختنی و پوشاکی که برای چند فصل قابل استفاده است. همه اینا چیزایی که به نظر ما یه الگوی مخربه. می‌خواستین تغییر ایجاد کنین و یه کار بهتر بکنین. می‌خواستیم در نحوه تولید پوشاک، فروش و استفادهش یه تحول ایجاد کنیم. می‌خواستیم شرکتی بزنیم که از همون اولش مسئولیت اخلاقی کاری بخشی از وجودش باشه، یعنی توی دی ان اش باشه. خیلی از شرکت‌ها این شعار رو میدن که دنبال حفظ محیط زیستن، اما واقعیت اینه که اینطور نیست. دقیقاً. به نظر من در اغلب صنایعی که شعار پایداری یا سبز یا برچسب‌های شبیه برگ رو می‌بینین، باید حواستون به فریبکاری و لایه بیرونی باشه و به لایه‌های زیرین نگاه عمیق‌تر بکنید. این واقعا خودش شده یه ابزار بازاریابی. پس چطور میتونیم اعتماد کنیم که این روزا چه چیزی واقعا ارگانیک یا سبز یا برای ما این سخت‌ترین بخش صنعت پوشاک بود؟ ما در واقع درباره مسئله جنبه حفظ محیط زیست در کار خودمون به عنوان یک نکته مهم در زمان فروش حرف زیادی نمیزنیم، چون فکر میکنم این بعد از یه مدتی برای مردم خسته کننده میشه. آره دیگه، زیاد درباره شده. آره. صنایع پوشاک آمریکا 4 میلیون کارگر آمریکایی رو مستقیما استخدام کرده که 3% کل نیروی کار آمریکاست. شما دوتا اینجا ملاقات کردین؟ بله. و شروع کردین به حرف زدن. ایده و هدف برای شرکت خودتون داشتین و خیاطی بلد بودین. اولین حرفایی که با هم زدین چی بود؟ اول یه تخته روی وبسایت پینترست ساختیم که هر دوی ما میتونستیم روش پین کنیم و نشون دهنده سلیقه طراحی در هر دوی ما بود. هم چیزایی رو توش میذاشتیم که دوست داشتیم به وجود بیاد و هم چیزایی که از نظر بصری میپسندیدیم. گفتین یه سال طول کشید تا یه پیرن تولید کنیم. دقیقاً. یه سال تا اونو توی وبسایت بذاریم. درست کردنش یه سال طول کشید. برگردیم به اول و مرحله مرحله برامون توضیح بدین. اولین گامتون چی بود؟ اولین قدم پشم بود. اول از همه پشم. پشم اولین قدم بود، چون می‌خواستیم خاطر جمع بشیم که با طبیعی ترین ماده اولیه ممکن کار می‌کنیم و یعنی مسئولیت‌های اساسی و تعهدات کاریمون رو شروع کردیم. ما دنبال یه ماده اولیه در دسترسی بودیم که بتونیم تا جایی که بشه از محیط زیست حمایت کنیم. از اونجا بود که صفحه پینترست رو گرفتیم و سعی کردیم لباس‌های پشم رو تولید کنیم. بعد با یه طراح گرافیک درباره لوگو کار کردیم و بعدش هم وبسایت. اول کار چه هزینه داشتین؟ البته خب پینترست که مجانیه، وقت شما مجانیه. وقت تو مجانیه، برای کارتون پول نمیگیره نه؟
اما وبسایت و لوگو چیزایی هستن که شروع می‌کنم به خرج تراشیدن. هزینه‌ها درست دقیقاً هزینه‌ها چقدر بودن و برای چی؟ ما برای شروع مقداری پول گذاشتیم تا وبسایت را بیفته. بعد سراغ والدینم رفتم و طرحی مثل طرح تجاری بهشون ارائه کردم. خوششون اومد و گفتن $100,000 براتون جور میکنیم و $100,000 بهم دادن و گفتن برو شروع کن. اولین لباسی که تولید کردین چطوری خلق شد؟ از کجا و مزرعه‌ای که منبع پشم برای تولید پارچه باشه رو از کجا پیدا کردین؟ رموله نوعی گوسفنده که از خانواده مرینوئه که خودش گوسفندیه که به نظر من بیشتر افراد باهاش آشنان. هرچند بیشتر گوسفندهای مرینو در استرالیا هستن، اما برای ما گازهای کربنی که به دلیل انتقال پشم از این ور اقیانوس به اون ور ممکنه تولید بشه در واقع کاری خلاف محیط زیست و نگران کننده است. بعد فهمیدین که اینجا تو کارولینای شمالی یه نوش هست. بله، یه مزرعه کوچیک. یکی از دوستام که در این منطقه مزرعه داره دنبال گوسفندی میگشت که بتونه پشمشو بزنه و بفروشه. بعد ازم پرسید میخوای از چه نوع پشمی استفاده کنی؟ گفتم رامبوله. رابطه شما با گریس و ماریانو چطوریه؟ یه خورده برامون توضیح بدید. حسن تصادف بود. درست همون موقعی که میخواستم نژاد دامها رو عوض کنم فهمیدم که نژاد رامبوله ایدئاله. با این وجود شمار زیادی از این گوسفندا در جنوب شرقی آمریکا پرورش داده نشده. بعد سر و کله ماریانو و گریس پیدا شد که داشتن یه شرکت پوشاک میزدن. بهتر از این نمیشد. چه خوششانسی. آره و خیلی از این بابت خوشحالیم. هفته‌نامه اقتصادی بلومبرگ توصیه میکنه حتما داستان خودتون رو به مشتریاتون بگین. آدرس یه ویدیو از داستانتون رو به اونا بدین تا برای نشون دادنش به دیگران راحت باشن. انگیزه شما شاید دلیلی برای اونا هم باشه تا حاضر باشن پول بیشتری رو اسم تجاری شما خرج کنن. خب پشم رو به دست آوردین، طرح هم داشتین، اولین پیرهنتون رو چطور درست کردین؟ خب از پشم خام شروع میکنم. پشم میره به مونتانا در کارولینای جنوبی به جایی به اسم شارزر میره تا شسته و تمیز بشه. بعد از شارزر منتقل میشه به جایی در کارولینای جنوبی تا ریسیده و تبدیل به نخ بشه. بعد میاد به کارولینای شمالی تا بافته بشه و تبدیل به پارچه بشه. تا بعد در جایی به اسم خیاطی اپورتونیتی برش زده و دوخته بشه و بعد از اون در کارولینای شمالی رنگامیزی میشه به رنگهایی که در وبسایتمون میتونین ببینین. اولین محل فروشتون کجاست؟ حتما میذارم فروش آنلاین باشه. درسته. اولین جا وبسایت ماست، یعنی appalash.com. البته برامون یک کمی ریسکی بود چون وقتی داشتیم روی طرح تجاری کار میکردیم فکر میکردیم باید حتما عمده فروشی کنیم. همون کاری که بقیه میکنه یا روش دیگه این بود که خرده فروشی کنیم. گفتیم باید یکی از هزینه ها رو کم کنیم و هیچ جایی نبود که بشه هزینه‌اش رو زد مگر اینکه از یه ماده اولیه دیگه استفاده بکنیم یا اینکه چه نمی‌خواستیم این کارو بکنیم. آره بله. یا مجبور می‌شدیم دوخت رو به خارج از آمریکا منتقل کنیم. در عوض گفتیم چطوره با فروش مستقیم به افراد پیش بریم. بازاریابیتون چجوریه؟ فروشتون در حال حاضر چیه و چطور پیش میره؟ در حال حاضر بازاریابیمون عمدتاً از طریق موتورهای جستجوی اینترنتیه. یا ما سعی کردیم برای تبلیغات زیاد با بودجه کم راههای پیدا کنیم و این کارو عمدتاً از طریق شبکه‌های اجتماعی می‌کنیم مثل پینترست و اینستاگرام و این جور جاها که محبوبن. پاییز گذشته یک کمپین کیکستارتر هم شروع کردیم تا پول جمع کنیم و ماشین بافندگی مخصوص بخریم که قراره اینجا قرار بگیره. همینجا که می‌بینی. هدفتون چقدر پول بود؟ چقدر تونستین جمع کنید؟ هدفمون $50,000 بود و $55,000 داشت. $55,000؟ بله. چه کمپین موفقه. همینطوره. مطمئنم کمک بزرگی بود. درسته. آنیه. خیلی هم هیجان زدیم از اینکه می‌خوایم نحوی دوخت لباسا رو عوض کنیم. به همین خاطر کارزار کیک‌استارتر رو شروع کردیم تا این ماشین رو بخریم و بتونیم بالاخره ژاکت‌های سفارشی مناسب با اندازه مشتری‌ها رو در مقیاس زیاد تولید کنیم. تو اندازه خودت به ما میدی و ما میدیم به ماشین، در کمتر از یه ساعت آماده است. ما اولین شرکت در جهانیم. اولین شرکت در همه جهان؟ بله، اولین در جهان و در کارولینای شمالی. این ماشینا در تمام دنیا دارن ازشون استفاده میکنن، اما اون استفاده‌ای که ما قرار ازش بکنیم با بقیه متفاوته. ما یه نرم افزار اختصاصی برای ماشین ساختیم و تونستیم این ایده را عملی کنیم. حالا فهمیدم. یعنی ماشین همیشه بوده، مثلا روشی که شما برای استفاده از اون راه اختصاصی خودتون رو دارید. دقیقاً. تونستین ثبتش کنین؟ داریم ثبتش میکنیم. چه خوب، چون خیلی مسئله مهمیه. نظرتون درباره محصولات شرکت آپالاچ چیه؟ فوق‌العاده‌ن. عاشقشونم. اینکه تونستن همه مراحل تولید رو در آمریکا انجام بدن عالیه. از اینکه پابنده به اخلاقن خیلی خوشم میاد و آدمای خوبی هستن. اگه یه نفر دیگه بخواد وارد زمینه فروش و پوشاک بشه، وقتی به مسیری که طی کردین نگاه می‌کنین، توصیه شما چیه؟ وقتی به پشت سر نگاه می‌کنم، تمام سختی‌هایی که پیشتر دربارش حرف زدیم یادم میاد. یاد کارت‌های اعتباری می‌افتم که تا ریال آخرش خرج کرده بودیم.
پدر و مادرم قبل از بازنشستگی پس‌اندازشون رو به من دادن. خودمون مجبور بودیم با پدرزنم زندگی کنیم چون از عهده مخارج بر نمی‌اومدیم و اینکه همه اینا به سر میاد و ارزشش رو داره. به نظر من یک کارآفرین باید تمام این سختی‌ها رو به جون بخره. برای شروع کسب و کار راه‌های زیادی هست، اما ببینیم گریس و ماریانو چطور این کارو کردن. اونا با 25,000 دلار وام بانکی با نمره اعتباری حدوداً 700 شروع کردن. شروع کار به 125,000 دلار سرمایه نیاز داشت که با قرض خانوادگی جور شد. در سال اول 76,000 دلار سود کردن. گریس و ماریانو میگن کلمه‌ای که برای شروع کردن کسب و کار لازمه انگیزه است. در شروع کسب و کار گریس و ماریانو، نیروی محرکه اراده و تصمیم حرف اولو میزنه و در سطح کیفی محصول کوتاهی نمی کنن. اونها در کسب و کار هزینه های اضافی رو قطع کردن و طرح تجاری خودشون رو بر پشم گوسفندان بنا نهادن. گریس و ماریانو در این کار موفق شدن. شما هم میتونید موفق بشین. برای اطلاعات بیشتر به وبسایت ما سر بزنید و روی آپالاچ کلیک کنید. در خیابون مین شمالی در ادواردزویل ایلینوی هستم و قراره با جنی و اد، بنیانگذاران رستوران کلیولند هیت، صحبت کنیم که یه رستوران آمریکاییه با آوازش به همه جای آمریکا رسیده. بریم داستانشون رو بشنویم. از مزرعه تا سفره جنبشی درباره تولید محلی خوراک و ارائه اون به مصرف کننده های محلی. از مزرعه تا سفره به جنبش خوراک محلی مرتبطه و از سوی تولید کنندگانی در کشاورزی، خدمات خوراکی و جوامع رستوران ها حمایت میشه. جنیفر و اد در مؤسسه آشپزی آمریکا در سالت لیک سیتی ملاقات کردند و پس از مدتی کار در برخی از رستوران‌های ممتاز آمریکایی تصمیم گرفتن استعداد و ذوق خودشون رو بر رستورانی در زادگاه جنیفر متمرکز کنند. از خودتون بگین، از سابقتون، سابقه تحصیلی و کمی هم درباره کار. من همینجا دبیرستان رفتم، بعدم رفتم به کالج اسپرینگفیلد تو میزوری، اونجا بیولوژی خوندم و بعدش هم رفتم سالت لیک سیتی، همون جایی که همو دیدیم. من از دانشگاه یوتا در رشته مدیریت منابع طبیعی فارغ التحصیل شدم و همزمان در رستوران کار میکردم. برام بگین که کی فهمیدین که موقع تصمیم گیری و اقدام عملی برای یه حرفه واقعیه؟ یه روز توی خونه جنیفر نشسته بودیم و من داشتم همه مراحل زندگیم رو مرور میکردم. درسم تموم شده بود و داشتم واسه دولت فدرال کار میکردم و کار مورد علاقه‌ام در آبجوسازی رو تک کرده بودم. بهش گفتم اگه منو در نظر نمیگرفتی دوست داشتی چی کار کنی؟ و اون گفت میرفتم مدرسه آشپزی. منم گفتم خب پس بیا بریم مدرسه آشپزی. علاقه و اشتیاقم روشن بود که به غذا و کار در رستورانه. تصمیم گرفتیم بریم نپا و در مؤسسه آشپزی آمریکا ثبت نام کنیم. زن و شوهر بودن توی کسب و کار گاهی میتونه سخت باشه. واقعا سخته. خب از ملاقاتتون بگین و از موانع و مشکلاتی که تو مسیر خودتون بعد ازش میگذشتین. وقتی که شروع کردیم رابطه کاری خیلی خوبی داشتیم، فکر میکنم. البته وقتی که شروع کردیم آره البته داستانمون زیاده. قطعا خیلی خوب با همی ساختیم. میدونستیم که امتحانهای زیادی رو باید از سر بگذرونیم و خیلی سخت بوده، ولی چی تو زندگی سخت نیست؟ یعنی ارزشش رو داشته. من فکر میکنم که رستوران هدف مشترک ماست، بنابراین اگه یه چیزی ببینیم که حقیقتا هر دوی ما را آزار بده، تصمیمی رو میگیریم که برای کسب و کار بهترین حالت رو داشته باشه. زمانی که بدون هم میگذرونید در مقایسه با زمانی که با هم هستین چقدر اهمیت داره؟ خب ما حدود 20 ساعت از 24 ساعت شبانه روز رو با هم دیگه میگذرونیم. بیشتر روزا. خیلی زیاده. فکر میکنم هر دوی ما درونگرا هستیم و به همین دلیل زمانی که جدا هستیم برای استراحت کردن خیلی اهمیت داره، اما در این حال گذروندن درست و با کیفیت وقت و تنهایی هم اهمیت داره، غیر از وقتایی که پیش هم هستیم و این به خودی خود ما رو سرگرم میکنه. ولی واقعیت اینه که مردم دوست دارن که ما رو تو رستوران با هم دیگه ببینن، یعنی خیلی از این حالت لذت میبرن، بنابراین ما هم دوست داریم که اینجا باشیم چون ما هم مسائل رو از یه زوایای دیگه میتونی ببینیم و با مشتریتون رابطه ایجاد میکنین. اینا که جنیفر رو در جلوی رستوران ببینن. آره و ما هم از دیدن اونا خوشحال میشیم. میدونین همه زندگی ما تو اینجا خلاصه میشه و بیرون از اینجا زندگی نداریم. برای همین افرادی که دوست داریم اینجا ببینیمشون میشه گفت دوستانمون هستن. غیر از دولت فدرال آمریکا، صنعت رستوران بزرگترین کارفرمای این کشوره و حدود 12.5 میلیون نفر در اون کار میکنن. بیاییم برگردیم به عقب، به مؤسسه آشپزی آمریکا. موقعی که شما دو نفر تصمیم گرفتین که میخواییم برگردیم به شهر خودتون در ادواردزویل ایلینوی،
لطفاً تمام داستان رو از اول تا امروز برامون تعریف کن. خواهرم پیامک داد و گفت که توی مرکز شهر ادواردزویل یه رستوران خالی شده. منم به شوخی براش نوشتم میشه به رایان بگی بره ببینه به درد ما میخوره یا نه. اونم لطف کرد و این کارو کرد و با صاحب ملک ملاقات کردیم. تصمیم گرفتن رستوران باز کنه اما نمیدونستن کجا. مطمئن نبودم. خب. برای نمونه به ایالت خودش یوتا و سنت لوئیس هم فکر میکردم. بهشون گفتم اگه رستورانتون رو اینجا باز کنیم بهتون کمک میکنیم. ما آشنا زیاد داریم و مدت زیادیه که اینجاییم. بچه هامون اینجا مدرسه میدن. آره امتیاز بزرگیه. اینجایی که میبینین را پیدا کردن. وارد که میشدی خیلی قشنگ بود. خیلی راحت بود. میتونستی مجسم کنی که آشپزخونه چه شکلی خواهد بود. از این میخونه های مدل آمریکایی بود؟ نه یه جای خیلی قشنگ و سطح بالایی بود. بعد با مالک نشستین و درباره قرارداد و آغاز کار مذاکره کردین یه همچی کاری؟ من با اون و زنی صحبت کردم که مدت ها بود اینجا رو داشتن و احساسم این بود که میتونیم خیلی خوب با هم کار کنیم. فکر نمی کنم توی خیابون مین محلی بهتر از اینجا بشه پیدا کرد. پس بعد از دیدن تصمیم گرفتیم که دوباره برگردیم. برگشتیم یه بار دیگه هم با صاحب ملک صحبت کردیم و بعد تصمیم واقعی رو گرفتیم. بعد همین دور بر مشغول کار متفرقه مثل پیش خدمتی شدیم. برای اینکه در مدتی که اینجا تو زیرزمین پدر و مادرم می‌خوابیدیم درآمدی داشته باشیم. ما حیوان خانگی هم داریم و اونا هم با ما به خونه پدر و مادرم اومده بودن و همه چیز قرقاتی بود. قرارداد 17 اکتبر امضا کردیم. 17 نوامبر همون سالم رستوران رو باز کردیم. یعنی فقط یه ما؟ آره یه ما. با تعمیرات همه چی؟ ساعت 10 شب کارمون تموم می‌شد و تازه اون موقع شوهر خواهرم با رنگ و نردبون میومد اینجا و شروع به کار می‌کردیم و گاهی تا ساعت 2 صبح اینجا بودیم. مجموعه خوبی ارائه میدن. درسته. جنیفر جلوی در ورودی میشینه که در شراب استاده. ادم قسمت خوراکی هست. کمک من به اونا برای شروع کارشون در رستوران نبود، پشت صحنه بود. برای نمونه اینکه برخوردشون با مامورای شهرداری چطور باشه، با تعمیرکارا چطور کنار بیان. عنوان یه همکار وظیفه خودم میدونم هر کمکی از هم برمیاد براشون انجام بدم تا موفق بشن. کارآفرینا باید با فروشگاه‌های محله‌هاشون صحبت کنن و ازشون کمک بخوام. فروشگاه‌ها وقتی میبینن که اونا تو کارشون جدیان میگن خب بهتره بهشون کمک کنیم تا موفق بشن. بیخود نیست امروز به اینجا رسیدن. دقیقاً باید واقعا بخواید ببینم باید برای امور روزانه یا هفتگی برنامه‌ریزی و حساب کتاب می‌کردیم. آره یه طرح تجاری هم داشتیم. حالا جنیفر گاهی سر به سرم می‌ذاره ولی خب آره. طرح تجاری کامل و جامعی که... نبود. باید درسته. و شاید خوب نبود. مثلا فکر می‌کردیم قراره 12 تا کارمند داشته باشیم ولی 40 تا داریم. طرح خیلی کوچیکی داشتیم. پول لازم برای پرداخت کرایه محل و کارهای بعدی مثل تعمیر رو چطور فراهم کردین؟ هزینه کلی شما در مقابل پول اولی خودتون چقدر بود؟ پول اولی خودمون تقریبا صفر بود. پس وضعیتون از من یه خود بهتره. خب میدونین من کاری رو کردم که فکر میکردم درسته و اونم گرفتن یه وام بود از شرکت کارت اعتباری که خب میدونم ایده خوبی هم نبود ولی وقتی اومدیم اینجا دیگه صادر شده بود و حدود 25,000 دلار هم بود. خیلی زیاد نبود ولی وقتی که آدم دستش به جای بند نیست خیلی زیاد به نظر میرسه. آره درست. بعد خانواده‌ام متوجه شدن و مادر بزرگم پیشنهاد داد که به ما پول قرض بده که واقعا زندگی ما رو نجات داد. کمک خیلی بزرگی بود. مهمترین نکته در موقع شروع کسب و کار اینه که آدم بدون یه قرض بزرگ کارش رو بزنه. دقیقاً. شما هم دارین وارد سومین سال خودتون میشین. تونستین دخل و خرجتون رو سر به سر کنین؟ بدون سود و زیان یا سوددهی دارین یا درآمد ایجاد کردین؟ ما همه قرضامون رو دادیم. خوشبختانه کارت اعتباری و بدهی بانک رو هم پرداخت کردیم. پول مادر بزرگم رو هم پس دادیم و میتونیم خرج خودمون رو بدیم که خیلی عالیه. شکر خدا واقعا. به خودی خودی موفقیت به حساب. آره فیش حقوق خودم هم برام خیلی مهمه. طبق وبسایت کارآفرینی آمریکا رستوران‌دارهای موفق توافق دارن که بهترین آمادگی برای رستوران‌داری اینه که اول در یه رستوران دیگه کار کنی. مثل حقوق گرفتن در ازای تحصیل میمونه. بیشترین بخش غذاهاتون خوراکی‌های فصلی هستن؟ بله، بخش بزرگیش. وقتی که منو رو عوض کنی مقداری از منوی قبلی وارد منوی جدید میشه البته. اما بیشتر اوقات اغلب خوراکی ها سعی میکنیم به اساس محصولات فصل باشه. البته زمستون از این نظر سخت‌ترین موقع است. مثلا برای سالاد کاپری باید تا تقریبا آگوست سخت کنیم. تابستون سالاد گوجه فرنگی عالی داریم که زمستون هم طرفدار داره و ما مجبوریم بگیم این وقت سال گوجه فرنگی گیلاسی گیر نمیاد. حرف منو شد. چطور تصمیم گرفتین که منوی خودتون رو تنظیم کنین؟ اینجا یه رستوران کلاسیک آمریکاییه. آره خب اسم بهتری نبود که بذاریم روش ولی میشه گفت یه رستوران مدرن آمریکایی هستیم دیگه. خب
از مناطق مختلف و کشورهای گوناگون الهام میگیریم ولی برداشت خودمون رو ارائه میکنیم. بنابراین نمیشه گفت خوراکیای ما دقیقاً همون غذایی که مثلا از فرانسه اومده. اینجا همه چی مهر کلیولند هیت روش میخوره. چطور شد که امشب به این رستوران اومدید؟ پدر و مادرم تقریباً 3 بار در ماه میان اینجا. تقریباً 2 سالی میشه که اینجا میایم. اینجا یکی از بهترین تجربه های بیرون غذا خوردن در منطقه سنت لوئیسه. چه ویژگی داره که اون از بقیه رستوران متمایز میکنه؟ سرویسشون همیشه عالیه، غذاشون همیشه لذیذه، کوکتلاشون خیلی خوبه. البته میدونم که نباید اینجا بگم اما خیلی خوب و خوشتمن. ما همیشه سیر و راضی از اینجا بیرون میریم واقعا. احساستون از این موفقیت چیه؟ تا حالا شده که با خودتون بگین آفرین به ما موفق شدیم؟ همچین احساسی داشتین؟ آره من این تو فکر میکنم، اما سخت‌ترین جنبش اینه که باید بکوبی و بری جلو. اینطوری نیست که به یه جایی برسی که بتونی بگی خب موفق شدیم حالا یه خورده استراحت کنیم. هر روز که قدم به اینجا میذاریم ضربان قلبمون روی 120. آره ما تک تک نقطه‌ای که در بالامون میشه رو نگاه میکنیم، سعی میکنیم خودمون رو در جریان خبرها و نظرها نگه داریم. مثلا دیشب چه اتفاقی افتاده که ازش بیخبر بودیم. بنابراین همه چی هر روز تجربه یادگیری جداگانه و سعی میکنیم بر اساس تجربه روز قبل کارمون رو ارتقا بدیم. هدف نهاییتون چیه؟ میدونم که خوشبختی مفهوم درونیه، ولی شما خوشبختی رو چطور تعریف می‌کنید؟ به نظر من خوشبختی برای ما برگشتن به جایی که این فراغ خاطر رو داشته باشیم که آره توازن، این که از اینجا بزنی بیرون و کاری رو بکنی که دوست داری. و گمان می‌کنم داریم به اون مرحله نزدیک میشیم. خیلی ممنونم از اینکه ما رو پذیرفتین و امیدوارم بهترین موفقیت در آینده در انتظارتون باشه. خیلی ممنونم. برای شروع یک کسب و کار راه‌های زیادی هست، اما ببینیم جنیفر و اد چطور این کارو کردن. اونا با حدود $200 در حساب بانکی و امتیاز اعتباری حدود 725 شروع کردن. $40,000 از خانواده قرض کردن و در سال اول $166,000 به دست آوردن و فقط یه خورده ضرر کردن. اونا میگن چیزی که برای راه اندازی کسب و کار لازم و ضروریه استقامت. کارآفرینا همیشه ایده های خوب رو در ذهن میپرورونن، اما ایده جنیفر و اد ظاهرا همه عناصر مواد اولیه درست رو داره. اونا ایده خودشون رو برای مدتی در آبلیمو گذاشتن تا مزه‌دار بشه، بعد اونو پختن و در چارچوب کسب و کار لذیذ ارائه دادن. این کار آسون نیست و گاهی بیشتر از ظرفیت آدم به نظر میرسه. به خاطر داشته باشین که هرگز از رویاهاتون دست نکشین. برای اطلاعات بیشتر بریم به وبسایت ما و روی کلیولند هیت کلیک کنید. به نظر من مهمترین مهارت در کارآفرینی اینه که آدم مجبور پیگیر باشه. باید شکست و عدم موفقیت رو قبول نکنین. باید با تمام روح و جونتون برای چیزی شور و شوق داشته باشین و در این حال باید منعطف و سازش پذیرم باشین. چون کارآفرینی واقعا کار سختیه. اگر آسون بود که همه این کارو می‌کردن. یه بار یه نفر به من گفت اگر بدونی که کارآفرین شدن و شروع یک کسب و کار چقدر زحمت داره شاید هرگز این کارو نکنی. و این جمله خیلی توی گوش من زنگ می‌زنه چون کاملا درسته. صدای آمریکاست.